به نام خالق هستی کیمیاگر، فصل 16. صحرا می ساخت، کشتی ها را غرق می کرد، جنگل ها را سراسر نابود می کرد و از شهرهای سرشار از موسیقی و صدای غریب می گذشت. گمان می کرد نامحدود است و اینک جوانی آنجا بود که می گفت هنوز کارهای دیگری از باد ساخته است. جوان که دید باد دارد تسلیم خواسته او می شود گفت و این را عشق می نامند. عشق ورزیدن به معنای این است که می توانی در جهان آفرینش هر چیزی باشی. هنگامی که عشق می ورزیم هیچ نیازی به درک آنچه که رخ می دهد نداریم، چون همه چیز در درون ما رخ می دهد و آدم ها نمی توانند خود را به باد تبدیل کنند. البته اگر بادها آنها را یاری کنند. باد بسیار مغرور بود، از گفته جوان آزرده شد. با سرعت بیشتری آغاز به وزیدن کرد و شنهای صحرا را برخیزاند، اما سرانجام ناچار شد بپذیرد. هرچند سراسر جهان را پیموده نمی‌داند چگونه انسانها را به باد تبدیل کند و عشق را نمی‌شناسد. باد خشمگین از پذیرفتن محدودیت‌هایش گفت هنگامی که جهان را می‌پیمودم متوجه شدم بسیاری از مردم به هنگام سخن گفتن از عشق به آسمان می‌نگرند. شاید بهتر باشد از آسمان بپرسی. پس کمکم کن این مکان را پر از گرد و غبار کنم تا بتوانم به خورشید بنگرم بی آنکه کور شوم. پس باد با تمام قدرتش آغاز به وزیدن کرد و آسمان از گرد و غبار پوشیده شد و در جای خورشید تنها دایره ضخیمی بر جای گذاشت. در اردوگاه دیگر نمیشد هیچ چیز را تشخیص داد. مردم صحرا این باد را می شناختند، آن را شمعون می نامیدند. از طوفان دریایی بدتر بود، گرچه چون آنها دریا را نمی شناختند. اسبها شیهه می کشیدند و سلاحها اندک اندک از غبار پوشیده می شدند. روی صخره یکی از سرداران به فرمانده گفت شاید بهتر باشد همینجا بس کنیم. دیگر تقریباً نمی توانستند جوان را تشخیص بدهند. چهرهشان با نقاب‌های آبی رنگ پوشیده شده بود و اینک چشمهایشان تنها وحشت را باز می تاباند. یکی از سرداران اصرار کرد بگذارید تمامش کنیم. فرمانده با احترام گفت میخواهم عظمت الله را ببینم. میخواهم ببینم چگونه یک انسان خود را به باد تبدیل می کند و نام آن دو مرد را که ترسیده بودند به خاطر سپرد. هنگامی که باد باز ایستاد آن سردارانش را برکنار می کرد، چون مردان صحرا نباید ترس را احساس کنند. جوان به خورشید گفت باد به من گفت تو عشق را می شناسی. اگر عشق را می شناسی پس روح جهان را هم می شناسی که از عشق سرشته شده. اینجا که هستم می توانم روح جهان را ببینم. او با روح من ارتباط دارد و ما با هم هستیم. گیاهان را می رویانیم و می گذاریم گوسفندها به جستجوی سایه برآیند. از آنجا که من هستم و از زمین بسیار دوردست عشق ورزیدن را آموختم. میدانم اگر اندکی دیگر به نزدیکی زمین بیایم همه چیز در آن میمیرد و روح جهان از هستی باز میماند. پس به هم مینگریم و من به او انرژی و گرما میبخشم و او دلیلی برای زیستن به من میبخشد. تو عشق را میشناسی، من روح جهان را میشناسم، چون در این سفر بی پایان در کیهان بسیار با هم سخن میگوییم.
او برای من میگوید که بزرگترین مشکل ما این است که تا امروز تنها کانی‌ها و گیاهان فهمیده اند همه چیز یگانه است و برای همین نیازی نیست که سرب با مس و مس با طلا برابر باشد. هر یک وظیفه خود را در این یگانگی انجام می دهند و اگر دستی که همه اینها را رقم زده در روز پنجم آفرینش باز می ماند، همه چیز یک سمفونی سرخ بود و اما روز ششمی هم بود. جوان پاسخ داد: تو فرزانه‌ای، چون همه چیز را از دور می‌بینی اما عشق را نمی‌شناسی. اگر در خلقت روز ششمی نبود، انسان نبود. مس همواره مس می‌ماند و سرب همواره سرب. هر یک افسانه شخصی خود را داشتند، درست است، اما روزی این افسانه شخصی به انجام می رسید. پس لازم بود به چیز بهتری استحاله یابند و افسانه شخصی نوینی را آغاز کنند تا روح جهان به راستی به چیزی یگانه تبدیل شود. خورشید در اندیشه فرو رفت و تصمیم گرفت نیرومندتر بتابد. باد که از این گفتگو نیرومندتر از پیش وزید تا نور خورشید جوان را کور نکند، جوان گفت کیمیاگری برای همین وجود دارد، برای اینکه هر انسانی گنجش را بجوید و آن را بیابد و سپس بخواهید بهتر از آنی باشد که در زندگی پیشینش بوده است. سرب وظیفه خود را به انجام می‌رساند تا هنگامی که دیگر جهان به سرب نیازی نداشته باشد، سپس باید به طلا استحاله یابد. کیمیاگران این کار را انجام می‌دهند. نشان می‌دهند که وقتی می‌کوشیم که از آنچه هستیم بهتر باشیم، همه چیز در پیرامون ما هم بهتر می‌شود. پس چرا می‌گویی که من عشق را نمی‌شناسم؟ چون عشق نه همچون صحرا ایستا مانده است و نه همچون باد جهان را پیمودن و نه همچون تو نگریستن به همه چیز از دور. عشق نیرویی است که روح جهان را استحاله می‌بخشد و بهتر می‌کند. هنگامی که برای نخستین بار به درون آن نفوذ کردم، گمان می‌کردم کامل است، اما بعد دیدم که او بازتابی از تمامی موجودات است و جنگ‌ها و سوداهای خود را دارد. ما هستیم که روح جهان را تغذیه می‌کنیم و زمینی که بر آن زیستن می‌کنیم. بهتر یا بدتر می شود. اگر ما بهتر یا بدتر شویم، اینجاست که نیروی عشق وارد می شود، چون تا زمانی که عشق بورزیم همواره آرزومندیم که بهتر از آنچه باشیم که هستیم. از من چه می خواهی؟ که یاریم کنی تا به باد تبدیل شوم. طبیعت مرا فرزانه ترین مخلوقات می داند، اما نمی دانم چگونه تو را به باد تبدیل کنم. پس باید با که صحبت کنم؟ خورشید لحظه ای ساکت ماند. باد می رفت تا به سراسر جهان خبر بدهد که خرد خورشید محدود است. با این وجود نمی توانست از دست آن جوان که با زبان جهانی سخن می گفت بگریزد. با دستی صحبت کن که همه چیز را نوشته است. باد فریادی از خوشنودی کشید و نیرومندتر از همیشه وزید. خیمه ها از روی شنها کنده شدند و جانوران لجام گسیختند. روی صخره مردان به یکدیگر آویختند تا به دور دست پرت نشوند. سپس جوان به دستی که همه چیز را نوشته بود رو کرد. به جای آنکه صحبت کند احساس کرد تمام کیهان در خاموشی فرو رفته و او نیز در سکوت ماند. نیرویی از عشق در قلبش جوشید و نیایش را آغاز کرد. نیایشی بود که پیش از آن هرگز به جایی نیاورده بود، چون دعایی بی کلام و بی خواسته بود. به خاطر یافتن چراگاه برای گوسفندانش سپاسگزاری نمی کرد.
تمنای فروش بیشتر بلور نداشت. نمیخواست زنی را که ملاقات کرده بود در انتظار بازگشتنش بماند. در آن سکوت استیلا یافته جوان فهمید که صحرا، باد و خورشید نیز نشانه هایی بودند که کیهان دست نوشته بود و می‌کوشیدند راه خود را به فرجام برسانند و آنچه را که روی یک زمرد ساده نوشته شده بود بفهمند. می‌دانست که این نشانه ها در زمین و فضا پراکنده‌اند و در ظاهر هیچ انگیزه یا معنایی ندارد و صحراها، بادها، خورشیدها و انسانها هیچ یک نمی‌دانستند برای چه آفریده شده‌اند. اما آن دست برای همه اینها انگیزه‌ای داشت و تنها او می‌توانست معجزه کند. اقیانوس‌ها را به صحرا و انسان‌ها را به باد تبدیل کند، چون فقط او می‌فهمید که طرحی از این کیهان را به نقطه‌ای رهنمون است که 6 روز آفرینش را به اکسیر عظیم تبدیل می‌کند. و جوان در روح جهان فرو رفت و دید که روح جهان بخشی از روح خداوند است و دید روح خداوند روح خود اوست و دید به این ترتیب میتواند معجزه کند. آن روز باد شمعون چنان وزید که هرگز نوزیده بود. تا نسل‌ها بعد عرب‌ها افسانه جوانی را برای یکدیگر باز می‌گفتند که خود را به باد تبدیل کرده بود. تقریباً یک اردوگاه نظامی را نابود کرده و قدرت مهمترین فرمانده نظامی صحرا را به سخره گرفته بود. هنگامی که شمعون از وزش باد ایستاد، همه به مکانی می‌نگریستند که جوان ایستاده بود. دیگر آنجا نبود. در سوی دیگر اردوگاه کنار نگهبانانی ایستاده بود که تقریباً زیر شن دفن شده بودند. مردها از آن جادو به وحشت آمده بودند. تنها 2 نفر لبخند می‌زدند. کیمیاگر چون شاگرد راستین خود را یافته بود و فرمانده چون آن شاگرد شکوه خداوند را درک کرده بود. روز بعد فرمانده با جوان و کیمیاگر ودا کرد و دستور داد یک گروه محافظ آنها را تا جایی که می‌خواستند همراهی کند. 1 روز تمام راه رفتند. شامگاهان به یک صومعه قبطی رسیدند. کیمیاگر گروه محافظ را مرخص کرد و از اسب پیاده شد. گفت از اینجا به بعد تنها می روی. تا اهرام تنها 3 ساعت راه است. سپاسگزارم. شما زبان جهان را به من آموختید. تنها چیزی را که به یاد آوردم که پیشتر می دانستی. کیمیاگر در صومعه را کوبید. راهبی با لباس سراسر سیاه به استقبالشان آمد. چیزی به زبان قبطی به یکدیگر گفتند و سپس کیمیاگر جوان را به داخل صومعه دعوت کرد. خواهش کردم مدت کوتاهی بتوانیم از آشپزخانه استفاده کنیم. به آشپزخانه صومعه رفتند. کیمیاگر آتش روشن کرد و راهب اندکی سرب آورد و کیمیاگر آن را درون بطه آهنی ذوب کرد. وقتی سرب به مایع تبدیل شد، کیمیاگر تخم شیشه‌ای زرد غریب را از کیسه اش بیرون آورد. از آن لایه‌ای به ضخامت تار مو تراشید و آن را در موم پیچید و سپس در ظرف حاوی سرب انداخت. این آمیزه سرب و تار مو همچون خون به سرخی گرایید. سپس کیمیاگر ظرف را از روی آتش برداشت و گذاشت تا سرد شود. در تمام این مدت درباره جنگ بین قبایل با راهب صحبت می کرد. به راهب می گفت این جنگ خیلی طول می کشد. راهب مخالف بود. زمان درازی بود که کاروانها در انتظار پایان جنگ در جیزه متوقف شده بودند. گفت اما هر آنچه که اراده خداوند باشد همان خواهد شد.
کیمیاگر پاسخ داد این چنین باد. پس از سرد شدن بته، راهب و جوان با چشمهای خیره نگریستند. سرب قالب دایره‌ای شکل بته را به خود گرفته بود، اما دیگر سرب نبود، طلا بود. جوان پرسید آیا روزی این کار را می آموزم؟ این افسانه شخصی من است. من نه تو، اما می‌خواستم نشانت بدهم که ممکن است. باری دیگر به سوی در صومعه رفتند. در آنجا کیمیاگر قرص طلا را به 4 قسمت تقسیم کرد. 1 قسمت را به راهب داد و گفت این مال شماست به خاطر سخاوتتان نسبت به زائران. راهب پاسخ داد دارم پاداشی فراتر از سخاوت خود میگیرم. هرگز این حرف را تکرار نکنید. ممکن است زندگی بشنود و بار دیگر به شما کمتر بدهد. سپس به جوان نزدیک شد. این برای توست به سزای آنچه که نزد فرمانده ماند. جوان می‌خواست بگوید این بسیار بیشتر از آن است که نزد فرمانده ماند، اما خاموش ماند چون تذکر کیمیاگر به راهب را شنیده بود. کیمیاگر 1 قطعه را نگاه داشت و گفت این برای من است، چون باید از میان صحرا بگذرم و میان قبایل جنگ است. سپس بخش 4 را نیز به راهب داد. این برای این جوان است، چون شاید لازمش شود. جوان گفت اما من برای یافتن گنجم می روم. حالا دیگر به آن نزدیکم و مطمئنم که آن را می یابم. پس این برای چیست؟ چون تا کنون 2 بار پولی را که در این سفر به دست آوردی توسط آن دزد و توسط فرمانده از دست داده ای. من 1 عرب پیر خرافاتی هستم که به ضرب المثل‌های سرزمینم اعتقاد دارم و ضرب المثلی هست که میگوید هر چیز که 1 بار رخ دهد ممکن است دیگر رخ ندهد، اما چیزی که 2 بار رخ داد حتما بار 3 نیز رخ میدهد. سوار اسب‌هایشان شدند. کیمیاگر گفت میخواهم درباره رویاها داستانی بگویم. جوان اسبش را به او نزدیک کرد. در روم باستان در دوره امپراتوری کیوریوس مرد بسیار خوبی زندگی می کرد که 2 پسر داشت. یکی از آنها نظامی بود و هنگامی که وارد خدمت شد به یکی از دورترین نقاط امپراتوری فرستاده شد. پسر دیگر شاعر بود و سراسر روم را با اشعار زیبایش افسون می کرد. یک شب پیرمرد رویایی دید و فرشته‌ای بر او ظاهر شد و گفت فقط یکی از پسرانش مشهور و توسط نسل‌های آینده در سراسر جهان تکرار خواهد شد. آن شب پیرمرد سپاسگزار و گریان از خواب بیدار شد، چون زندگی مهربان بود و چیزی را بر او آشکار کرده بود که هر پدری را از دانستن آن مغرور می کرد. بعد مدتی پیرمرد در تلاش برای نجات دادن کودکی نزدیک بود زیر چرخهای یک عرابه له شود. درگذشت. از آنجا که همواره درست و شرافتمندانه زیسته بود راست به بهشت رفت و با فرشته‌ای که در رویایش بر او ظاهر شده بود ملاقات کرد. فرشته گفت تو مرد خوبی بودی، دوران زندگیت را با عشق زیستی و با افتخار مردی. می توانم هر آرزویی را که داشته باشی برآورده کنم. پیرمرد پاسخ داد زندگی نیز بر من نیک بوده. هنگامی که در رویایی بر من ظاهر شدی احساس کردم تمام تلاش‌هایم درست بوده، چون اشعار پسرم در قرن‌های آینده در میان مردم خواهد بود. چیزی برای خودم نمیخواهم. با این وجود هر پدری از دیدن اشتهار کودکی که از او مراقبت کرده و در دوران جوانی او را تربیت کرده افتخار میکند. میخواهم در آینده دور سخنان پسرم را ببینم. فرشته شانه پیرمرد را لمس کرد و هر دو به آینده دوری افکنده شدند.
گرداگردشان مکان عظیمی آشکار شد و هزاران نفر در آنجا جمع بودند و به زبان غریبی سخن می گفتند. پیرمرد از شادی گریست. از میان اشکها به فرشته گفت می دانستم اشعار پسر شاعرم زیبا و نامیرا هستند. فقط به من بگویید مردم کدام یک از اشعار او را تکرار می کنند. آنگاه فرشته با مهربانی به پیرمرد نزدیک شد و روی یکی از نیمکت‌های آن مکان عظیم نشستند. فرشته گفت اشعار پسر شاعر تو در روم بسیار محبوب بود. همگان آن را دوست داشتند و از آن لذت می بردند. اما هنگامی که حکومت کیوریوس پایان یافت اشعار او نیز فراموش شد. اینها واژه‌های پسر دیگر تو بود که به خدمت نظامی وارد شده بود. پیرمرد با شگفتی به فرشته نگریست. پسرت در مکانی دور خدمت می کرد و یوزباشی شده بود. او نیز مردی خوب و درست کار بود. یک روز عصر یکی از خادمانش بیمار شد و رو به مرگ رفت. پسرک درباره یک روحانی یهودی شنیده بود که بیماران را شفا می بخشید و روزها و روزها این مرد را جستجو کرد. در این جستجو کشف کرد مردی که می جوید پسر خداست. با آدمهای دیگری ملاقات کرد که به دست او را شفا بدهد. آموخته های آنان را فرا گرفت و هرچند یک یوزباشی رومی بود به او ایمان آورد تا اینکه یک روز صبح به یک روحانی رسید. برایش گفت که یکی از خادمانش بیمار است و روحانی خود را برای رفتن به خانه او آماده کرد. اما یوزباشی مرد با ایمانی بود. به ژرفای چشمان روحانی نگریست و فهمید در برابر پسر خداست. همه مردم در پیرامون آنها از جا برخاستند. فرشته ادامه داد اینها واژه‌های پسرت هستند. واژه‌هایی هستند که او در آن لحظه به روحانی گفت و دیگر هرگز فراموش نشدند. گفت خداوندا لایق آن نیم که زیر سقف من آیی، بل که فقط سخنی بگو و خادم من شفا خواهد یافت. کیمیاگر اسبش را به پیش راند. گفت مهم نیست چه می کنی. هر کس در روی زمین همواره تجلی بخش بنیادی ترین رسالت در سرگذشت جهان است و اغلب این را نمی دانید. جوان لبخند زد. هرگز گمان نمی کردم زندگیتان تا این اندازه برای یک چوپان مهم باشد. کیمیاگر گفت بدرود. جوان پاسخ داد بدرود. جوان 2.5 ساعت در صحرا حرکت کرد و کوشید با دقت به آنچه قلبش می گفت گوش بسپرد. این قلبش بود که مکان دقیق نهانگاه گنجش را بر او آشکار می کرد. کیمیاگر گفته بود هر جا گنجت باشد قلبت هم همانجاست. اما قلبش درباره چیزهای دیگری سخن می گفت. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.